دوستای خوبی ما سلام، چطور هستید؟ جان من چمجور اولتون بخیر. دوستا ما اینجا یک عدسی قدی کچالو آمدنم دیگه در لایف بود، لایف کس قد شد دیگه ما آمدم گفتم که باش تو ایرا امیتر ویدیو بگرم دیگه داخل از دیگه تا دوربین را روز کدم. متاسفانه کم پیازی از پیشم زیاد سرخ شد دیگه. این ولی این عدس را که آبکش که دادم عدس را در اینجا اضافه منم همراه کچالو خوب بیریوم نو دیگه کمک به نظمی شده دیگه. دوستا بخشش باشه دیگه. این دلایف بود، دلایف کس نمیفهمم اینترنت خلاص شد چی رقم شد، وای فای قطع شد نه دیگه. این دفعه داخل از این قابلمه یا داخل دیگه گرمینی جورونو دیگه. از او پیش داخل دیگه بخار بود. این عدس که همراه قرمه کچالویه دیگه. یعنی را این دفعه عدس را داخل دیگلی جورونم که پیاز که زرد شد کچالو رو اضافه کردم. کچالو را دو سه دقیقه تک دادم امرای روغن. بعد از او عدس را اضافه کردم دیگه. این دفعه داخل دیگه گرمینی جور کنم دیگه. شما دوستا اگر خوش ما جور کنید که خوب دوستا اینال چند دقیقه خوب دیگه عدس و سبزمی یا کچالو سرخ شد دیگه. اینال نوبت مرچ، دو دانه مرچ تند دارم، دو دانه گوجه متوسط را رنده کردم. پیازم دو دانه متوسط بود دیگه. خوب هم میتونم باید گوجه اینال رو دام نگرم اضافه منم. اینال یک قاشق رو اضافه منم دوستا. قاشق رو اضافه منم که همینطور خوب خوش رنگ باید دیگه. اینال چند دقیقه همراه گوجه و همراه رو همین خوب تفت میدیم. عدس خوب خیلی همینطور سرخ شنه. اینال نوبت نمک، یک قاشق مربا خوری سرپور نمک اضافه کردم. یک قاشق غذاخوری چهار مساله همزی ادویه کاری دیگه کامل. دوستا اینال تمام شی سرخ شد. چند دقیقه همراهی روب و گوجه ادویه اینال دیگه آی جوش اضافه نمده سرشی. این دفعه داخل دیگلی آماده کردم دیگه. آی جوش نمید کم کم ده سرش اضافه نم، یک دفعه اضافه ننم که بال بال بخره جوش بخره زیاد پخش پلاش نه دیگه. میتر باید آرام آرام همینطور جوش بخوره. اینا دی سرش را سرپوش نم دوستان دیگه. کم کم همین سر بزنیم که این چند دقیقه دیگه آماده میشه دیگه. تا آخر برنامه قد از ما باشید دوستای خوب و نازنینم دیگه. عدس را در شما نشون بدیم. هم قرمه عدس و کچالو که همینطور خوب خیلی آماده شده. تو باش تو ما قاشق بیرون دیگه. این هم که داخل دیگلی که جور کردم دیگه. در یک ساعت پخته شد. ما کم کم آب اضافه کردم. ما دفعه که آخر خوش کرد داخل دیگ بخار کسته خوشمزه تر میه دوستان.
دیگه اینم از امروز نه برنامه آشپزی ما، خدا کنه خوش شممده باشد دیگه دوستا. تا ویدیو دیگر، تا برنامه دیگر، خدایا رو نگهدارشون. نه من میرم